أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون. یعنی کسانی که اموال خود را شب و روز پنهان و آشکار انفاق می کنند، پاداش آنان نزد پروردگارشان است و نه ترسی بر آنهاست و نه اندوهگین می شوند. به فضل خداوند متعال جماعت احمدیه مطابق با این فرمان الهی با شور و اشتیاق فراوان فداکاری های مالی را تقدیم می کند. جماعت احمدیه انواع مختلفی از مشارکت های مالی دارد. اعانه های واجب وجود دارند مانند اعانه عام و اعانه وصیت و غیره. همچنین صندوق های تحریک جدید و وقف جدید نیز هستند. در هر جا که نیاز باشد اعضای جماعت احمدیه با اخلاص و وفاداری در فداکاری های مالی شرکت می کنند و چه پنهانی و چه آشکارا فداکاری می کنند بدون ترس از اینکه دچار تنگ دستی مالی شوند. در عصر حاضر که دنیا غرق در جستجوی لذت‌های دنیوی و جمع‌آوری ثروت است، احمدی‌ها هستند که با شور و شوق در فداکاری‌های مالی شرکت می‌کنند و از این امر ابراز خوشحالی می‌نمایند. برخی نیز هستند که پنهانی فداکاری می‌کنند و خواهش دارند که فداکاری‌هایشان فاش نشود. در جماعت احمدیه اکثریت افراد دارای درآمد کم و یا متوسط هستند. اما همانطور که گفتم افرادی نیز هستند که فداکاری‌های فوق‌العاده‌ای می‌کنند و هرگز اظهار نمی‌کنند که جماعت فراخوان‌های زیادی برای صندوق‌های مختلف کرده است و درآمد ما محدود است، از کجا بدهیم؟ بلکه با شور و اشتیاق قلبی این فداکاری‌ها را تقدیم می‌کنند. من می‌دانم برخی افراد هستند که حتی با انجام فداکاری‌های بسیار بزرگ یا به عبارت دیگر با کاستن از خوراک خود و کم کردن مخارج فرزندانشان این فداکاری ها را می کنند. هرگز به فکرشان نرسیده یا هرگز اظهار نکردند که این فداکاری های ما هستند و چرا اینقدر بار بر دوش ما گذاشته می شود. ما هم برای فلان هدف نیاز داریم. پس اکنون که ما نیاز داریم سیستم جماعت به ما کمک کند. آنها هرگز هیچ گونه منتی نمی گذارند. حتی اگر نیازی هم داشته باشند با نهایت تردید و فروتنی خواسته خود را بیان می کنند، آن هم به صورت قرض. برخی افراد برای انجام فداکاری ها این روش را نیز در پیش گرفتند که برای فداکاری های مالی صندوقی درست می کنند و هر سال یا هر زمان که درآمدی داشته باشند هرگاه از هر جا پولی به دستشان برسد در آن می ریزند و به این ترتیب در پایان سال جمع‌آوری می کنند. زمانی که حضرت مصلح موعود رضی الله عنه صندوق تحریک جدید را آغاز کردند ایشان خواستار زندگی ساده شدند و فرمودند که با زندگی ساده پولهایتان را جمع کنید و بر اساس آن خرج کنید. در نتیجه این توصیه برخی افراد هستند که خود بسیار ساده زندگی می کنند اما مبالغ بسیار زیادی می پردازند. به ظاهر با دیدن وضعیت آنان به نظر می رسد که نمی توانند چنین مبالغ بزرگی بپردازند، اما در واقع فداکاری هایی به ارزش هزاران دلار یا هزاران پوند یا هزاران یورو می دهند.
در این دنیای مادی چنین فداکاری های در این کشورها بسیار ارزشمند است. در کشورهای فقیر مانند پاکستان، هندوستان یا کشورهای آفریقایی منابع احمدی ها بسیار محدود است و مردم به سختی زندگی می کنند. با این حال آنان همچنان به دادن فداکاری ادامه می دهند و برای کسب رضایت خداوند متعال هم پنهانی و هم آشکارا خرج می کنند. تلاش آنان این است و همواره در این اندیشه هستند، همانطور که حضرت مسیح موعود علیه السلام در جایی در یک بیت اردو فرمودند: شب و روز در این اندیشه اند که کی آن محبوب راضی می شود. پس اینها کسانی هستند که مؤمنان حقیقی هستند و رضایت خداوند متعال را کسب می کنند. بعضی افراد هستند که هنگام هر گونه فراخوان، فداکاری یا اعلام سال جدید، صندوق تحریک جدید و وقف جدید، حتی با قرض گرفتن هم مبلغ را پرداخت می کنند، در حالی که ضرورتی ندارد قرض بگیرند، هیچ ترسی ندارند. آنان می دانند که در راه خداوند متعال خرج می کنند و خداوند متعال خودش جبران خواهد کرد. پس خداوند متعال به جماعت احمدی افرادی را عطا کرده است که فداکاری های بسیار بزرگی انجام می دهند. مانند دیگران نیست که 5 یا 10 روپیه بدهند و سپس 100 بار در مسجد اعلام کنند. چنین وقایع بسیاری به من گزارش می شود که در آن مردم با شور و شوق خود را برای فداکاری عرضه می کنند. در این میان کشورهای آفریقا، کشورهای اروپا و کشورهای آسیا نیز شامل هستند. افراد فقیر با انجام فداکاری های بسیار بزرگ کمک های مالی می دهند. اگرچه فداکاری های آنان از نظر مالی ظاهراً بسیار کوچک به نظر می رسد، اما از نظر ارزش در نگاه خداوند متعال فداکاری های بسیار بزرگی هستند. این همان افرادی هستند که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم درباره آنان در جایی فرموده بودند که 1 درهم از 1000 درهم یا 100,000 درهم پیشی خواهد گرفت. و این روحیه حتی در میان مردم فقیر کشورهای دوردست نیز وجود دارد که با دادن فداکاری های مالی علاوه بر کسب رضایت خداوند متعال آنان را از هر گونه ترس دور می کند و نیازهایشان را نیز برآورده می سازد. به عنوان مثال امیر تانزانیا نوشته است که یک تازه احمدی به نام عبدالله گفته است که من 2 فایده در پرداخت کمک مالی می بینم. یکی این که پس از آن روزی من افزایش یافته است. دوم این که هر وقت کسب و کار می کنم و مغازم را اداره می کنم، تمام اجناس مغازم فوراً به فروش می رسند و مغازم به سرعت خالی می شود. سپس کالای جدید می آورم و از این طریق سود می کنم. او می گوید که معتقدم همه اینها نتیجه فداکاری مالی در راه خداوند متعال است. از قزاقستان آقای زادانوف همیشه با شور و اشتیاق فراوان در پرداخت کمک‌های مالی شرکت می کند. ایشان یک افسر نظامی بازنشسته هستند و حقوق بازنشستگی دریافت می کنند. اما به محض دریافت حقوق فوراً به مرکز می آیند و کمک‌های مالی خود را پرداخت می کنند. ایشان می گویند که خداوند متعال از طریق این کمک‌های مالی چنان برکتی به من داده است که حتی کارهایی که متوقف شده بودند را نیز خداوند به انجام می رساند. این وضعیت ایمانی ایشان است. ایشان می گویند من ساخت یک ساختمان تجاری را برای یک مرکز تجاری آغاز کردم. تمام سرمایه‌ای که داشتم را در آن به کار بردم. پولها تمام شد اما کار به پایان نرسیده. من یک آپارتمان داشتم و فکر کردم آن را بفروشم و پولش را در این پروژه سرمایه گذاری کنم تا کار را به اتمام برسانم. اما هیچ خریداری برای آپارتمان پیدا نمی شد. وضعیت بسیار ناامید کننده بود. میگویند که مقدار کمی پول که باقی مانده بود نیز در حال تمام شدن بود. ایشان میگویند من در حال دعا کردن بودم که خداوند متعال به نوعی برکت دهد و این پول من تأمین شود. سپس خداوند متعال مشتری فرستاد که آپارتمان مرا خرید و درآمدی که از آن به دست آوردم را در این ساخت و ساز سرمایه گذاری کردم. می‌افزایند آپارتمان را فروختم و حالا مسئله این بود که باید خانه جدیدی برای زندگی پیدا می‌کردم. اما همان فرشته‌ای که خداوند متعال فرستاده بود گفت نگران نباشید، من عجله‌ای برای خانه ندارم. شما تا 1 سال می‌توانید در این خانه بمانید. بدین ترتیب می‌گویند که خداوند متعال هم نیاز مسکن مرا برآورده کرد و هم کار ساخت و ساز من به پایان رسید. من معتقدم که همه اینها نتیجه برکات آنه و فداکاری در راه خداوند متعال است. سپس یکی از مسئولین نظام جماعت در قزاقستان می نویسد که یکی از بانوان جماعت به نام بایواروزه
به طور منظم در اعانه‌های صندوق‌های تحریک جدید و وقف جدید مشارکت می‌کند. یک روز ایشان اعانه‌های صندوق تحریک جدید و وقف جدید را پرداخت کرد و برای دخترش درخواست دعا کرد تا خداوند متعال به او شغل خوبی عطا کند. ایشان به من نیز نامه نوشت. این افراد ارتباط بسیار محکمی با خلافت دارند و نامه های زیادی از روسیه یا کشورهای مستقل مشترک المنافع میرسد. ایشان میگویند وقتی اعانه را پرداخت کردم، روز بعد دخترم شغل خوبی پیدا کرد، در حالی که قبل از آن با وجود تلاش‌های فراوان موفق نشده بود. اکنون وضعیت طوری شد که خداوند متعال برای تقویت ایمان آنان چنان برکتی قرار داد و اسبابی فراهم کرد که کارفرمایان شرکتی خودشان تماس گرفتند و گفتند ما آماده ایم به شما کار بدهیم. بیایید و شغل بسیار خوبی به او دادند. ایشان میگویند که این برای من یک معجزه بود و من متعجبم که چگونه خداوند متعال به این صورت مرا مورد لطف و فضل خود قرار داد. گرجستان یکی از کشورهای اروپایی است. یک دانشجوی پزشکی میگوید که ما جلسه جماعت داشتیم. صدر جماعت از یک دانشجو تعریف میکردند که در صندوق تحریک جدید با شور و شوق مشارکت کرده بود. میگویند که این احساس به من دست داد که من احمدی زاده‌ام و این دانشجویی که ذکر می شود 4 سال پیش بیعت کرده است و در فداکاری مالی چنین پیشرفت کرده است. من هم باید وعده‌ام را افزایش دهم. خجالت کشیدم و میگویند که تصمیم گرفتم وعده‌ام را افزایش دهم و سپس میگویند در آنجا در هیئت مسئولان صدر جماعت ذکر شده بود. وقتی صدر جماعت درباره فداکاری‌های مالی تلقین می‌کرد که حضرت ابوبکر رضی الله عنه چگونه فداکاری خود را تقدیم کرده بود و همه چیز خود را آورده بود، میگویند با شنیدن این مثال در دلم شعور بیشتری ایجاد شد و به فکر رسید که به هر حال باید وعده‌ام را افزایش دهم. چنان توانایی مالی داشته باشم چه نداشته باشم، من فداکاری میکنم. میگویند که من آنقدر وعده دادم که نگران بودم چگونه آن را ادا خواهم کرد. میگویند که برای ادای این وعده من کار پاره وقت تاکسیرانی را شروع کردم در کنار تسهیلات. تاکسی هم خواهم راند و وعده‌ام را به انجام خواهم رساند. میگویند پس از آن من از این کار لذت بردم، زیرا برای کسب رضایت خداوند متعال و برای فداکاری کردن در راه او این کار را انجام میدهم. برای پر کردن شکم خود این کار را انجام نمیدهم. میگویند گاهی چنان شرایطی بر من میگذشت که برای بنزین ریختن پول نداشتم و از پدرم قرض میگرفتم و سپس کار میکردم و قرض را باز پس میپرداختم و اعانه را هم ادا میکردم. به این ترتیب وعده‌ام را به تدریج به انجام میرساندم. میگوید سرانجام آن وعده‌ای را که امیدی به تحققش نبود به انجام رساندم. خداوند متعال اسباب پرداخت آن را فراهم کرد. صدر جماعت رودگاو آلمان میگوید ما وعده صندوق تحریک جدید جماعت ما را محقق کرده بودیم. این روزها در آنجا مساجد میسازیم. قائد خدام الاحمدیه به ما گفت که باید برای این کار پول بیشتری جمع‌آوری کنیم و در میان ما پتانسیل و توانایی پرداخت اعانه در مردم وجود دارد. به همین ترتیب ما باید در فداکاری صندوق تحریک جدید نیز اضافه کنیم. در این زمینه می توانیم معیار خود را بهبود بخشیم. میگویند از سال 2019 ما به فداکاری های مالی شروع به توجه کردیم. قبل از آن اعانه ما چند هزار یورو بود، اما اکنون چنان افزایش یافته که به صدها هزار یورو رسیده است. مردم با خوشحالی فداکاری کردند. در برخی افراد چنان انگیزه ایجاد شد که بعضی از واقفین زندگی اعلام کردند که حقوق یک ماه خود را به عنوان اعانه به جماعت اهدا خواهند کرد. یکی از افراد میگوید من از این فکر بسیار شرمنده شدم که یک واقف زندگی مقرری خود را میدهد و من درآمد خوبی دارم، چرا نمیتوانم چنین فداکاری بزرگی انجام دهم؟ ایشان می‌افزایند مبلغی که دریافت کردم بسیار زیاد بود و آن را به عنوان اعانه به جماعت دادم. سال بعد وعده خود را نه تنها افزایش دادم بلکه 2 برابر و حتی بیشتر کردم. ایشان میگویند به فضل خداوند متعال قراردادهای بسیار خوبی نصیبم شد و توفیق یافتم اعانه‌ای که هزاران یورو بود را پرداخت کنم تا حدودی 40 یا 50 هزار یورو. این امر همچنین تأثیری به همراه داشت که چون انگیزه نیکوکاری ایجاد شده بود
و شوق فداکاری کردن در راه خداوند متعال پدید آمده بود، ایشان هزینه‌های شخصی خود را بسیار کاهش دادند و به پوشیدن لباسهای ساده و زندگی بسیار ساده روی آوردند و در فداکاری‌های مالی با شعور و شوق مشارکت می‌کردند. دبیر مالی میگوید ما متعجب بودیم که وضعیت ظاهری ایشان چنین نیست، اما فداکاری‌های بیشماری انجام می‌دهند. این موضوع خاطره‌ای قدیمی را نیز به یادم آورد. در کراچی دوستی داشتیم، بزرگواری به نام شیخ مجید. ایشان فداکاری‌های مالی بسیار بزرگی انجام می‌دادند و پس از کنار گذاشتن مبلغی برای هزینه‌های خانواده در تمام فراخوان‌های مالی با شور و اشتیاق مشارکت می‌کردند. در زمان حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله، ایشان برای انتشار قرآن کریم و سایر فراخوان‌های مالی با شور و شوق فراوان فداکاری کردند. همواره می‌گفتند که کسب و کاری که انجام می‌دهم فقط برای جماعت است. پس خداوند متعال چنین افرادی را در جماعت پدید آورده و همچنان ایجاد می‌کند که کسب درآمد می‌کنند تا نیازهای جماعت را برآورده سازند، نه اینکه صرفاً پول جمع کنند. وکیل المال قادیان می‌نویسد که شخصی از ایالت کارالا می‌گوید در شرایط بسیار سختی قرار داشتم و هیچ کاری پیدا نمی‌کردم. سرانجام تصمیم گرفتم کسب و کار پارچه فروشی را شروع کنم. با قرار دادن یک میز روی پیاده‌رو کارم را آغاز کردم و پرداخت منظم اعانه را شروع نمودم. با محاسبه دقیق اعانه می پرداختم. به فضل الهی در هر درآمدی برکت زیادی قرار داده شد و اکنون مبالغ قابل توجهی اعانه می پردازم. طی 2-3 سال کسب و کارم بسیار گسترش یافت، در حالی که مشاغل دیگران به دلیل شرایط متأثر می شوند، اما خداوند متعال همواره در کارشان برکت قرار داد و آن تحت تأثیر رکود اقتصادی قرار نگرفت. این است برکات پرداخت اعانه. بعضی افراد میگویند که فلان شخص کار میکند و خداوند متعال در کارش برکت میدهد، اما ما کار میکنیم و برکت ما به آن اندازه نیست. اگر نیت نیک باشد خداوند متعال همواره منفعت میرساند. پس احمدی این سود میبرد که خداوند متعال فداکاریش را میپذیرد و همراه آن دعاهایش را مستجاب میکند و برکات خود را نسبت به او آشکار میسازد. این فداکاری آنهاست که میگویند به خاطر خداوند متعال فداکاری کردم و آن را به طور منظم پرداخت میکردم. نتیجهش این است که در کسب و کارم برکت افتاد، در حالی که اوضاع اقتصادی دیگران به دلیل شرایط رو به وخامت میرفت، اما میگویند من همچنان سود میبردم. اکنون ایشان مغازه‌های بزرگی دارند. ایشان قبلا یک دکه و میز در پیاده‌رو داشتند، اکنون مغازه‌های بزرگ و حتی نمایشگاه ماشین دارند. به فضل خداوند متعال اکنون ایشان اعانه را به میزان صدها هزار پرداخت می‌کنند. همین امسال در صندوق تحریک جدید نیز 1 میلیون روپیه پرداخت کردند. خانمی از بنگلادش می‌نویسد من واقف نو هستم، اعانه پرداخت می‌کنم و خطبه ها را گوش می‌دهم. خداوند متعال در درون من ایمان ایجاد کرده است و از بورسه‌ای که دریافت می‌کنم اعانه می‌دهم. خداوند متعال در آن چنان برکتی می‌دهد که فراتر از تصور من است. همچنین آقای به نام علی از سوریه که تازه احمدی است میگوید اولین وعده صندوق تحریک جدید را دادم و با توجه به شرایطم وعده بزرگی نوشتم. سپس در دل گفتم که قبل از رمضان این مبلغ را جمع خواهم کرد. او کارمندی ساده بود و کار قراردادی نداشت. کارش دوبله کردن کارتون و مانند آن بود. میگوید نگران بودم که چگونه این وعده را عملی کنم. با این فکر یک روز نزد مدیر رفتم و به او سلام کردم. مدیر در حال صحبت با تلفن بود و با دست اشاره کرد که بعداً صحبت خواهیم کرد. به کافتریا رفتم و نشستم. در آنجا مسئول مالی شرکت نزد من آمد و از من خواست همراهش بروم. او گفت که مدیر گفته است این مبلغ را به من بدهد. گزارش حقوق هنوز آماده نشده بود، اما مدیر خودش کار مرا ارزیابی کرد و مبلغی به من داد که با آن توانستم اعانه صندوق تحریک جدید را پرداخت کنم. او همچنین به من گفت که به کسی دیگر نگویم و این مبلغ فقط به من داده شده است. به این ترتیب خداوند متعال با فضل خود یاری میرساند. در کلگریش دانشجویی هست که تقویت ایمان خود را این گونه بیان کرد. او میگوید همه به من میگفتند که پیدا کردن کار در حین تحصیل دشوار است. من بسیار دعا کردم و برای پیوستن به صف اول پرداخت کنندگان اعانه صندوق تحریک جدید
تعهد دادم که مبلغی بیش از $1000 یا بیشتر پرداخت کنم. او میگوید به برکت پرداخت آن خداوند متعال چنین فضلی به من کرد که در عرض 3 روز شغلی پیدا کردم و 1 ترم تحصیلی هم نیز از دست نرفت و پول هم به دست آوردم. اکنون مردم از این موضوع متعجب بودند. برخی کشورهای آفریقایی فقیر هستند. یکی از این کشورها گینه کناکری است. سرمبلغ آنجا می نویسد که در جایی صدر جماعت آنجا عبدالله کامارا می گوید پس از پیوستن به جماعت احمدیه به طور منظم شروع به پرداخت اعانه کردیم. می گوید و امسال از مجموع تعهد ما 40,000 فرانک کم داشتیم. وقتی معلم محلی ما پس از جمع‌آوری اعانه قصد بازگشت داشت، با این یاد داشت که از مجموع تعهد این مقدار کم است میخواست برود. او میگوید من بسیار شرمنده شدم. میگوید وقتی به خانه آمدم مبلغی را که برای مخارجم کنار گذاشته بودم پرداخت کردم. روز بعد خداوند متعال با این گونه به من پاداش داد که شخصی با من تماس گرفت و گفت که در فلان زمان از من کاری خواسته بود و بدون پرداخت دستمزد رفته بود و برای این موضوع عذرخواهی کرد. حالا از من پرسید که چه میخواهم و چه چیزی نیاز دارم. من به او گفتم که آن زمان که دستمزد پرداخت نکردی، حالا پس از این همه سالها وضعیت این است که میخواهم 1 موتورسیکلت بخرم و خانه‌ام را که در حال ساخته است تکمیل کنم. برای این کار به پول نیاز دارم. او فوراً مبلغی را به من پرداخت کرد و گفت این دستمزد شماست. گرچه میگویند من میدانستم که این مبلغ بسیار بیشتر از دستمزد من بود. پس خداوند متعال به این ترتیب چندین برابر به من سود عنایت فرمود و من معتقدم که همه اینها برکت پرداخت اعانه است. سرمبلغ جمهوری آفریقای مرکزی میگوید جناب عیسی به من گفت که در زندگی مشکلات زیادی داشتم و شرایط خانوادگیم نیز بد بود. داشتم فکر میکردم که از جماعت درخواست وام کنم. یک روز سخنرانی درباره اعانه صندوق تحریک جدید و فداکاری در راه خدا شنیدم که میگفت کسی که 1 پشیز در راه خدا میدهد خداوند متعال 10 برابر آن را به او باز میگرداند. میگوید من با خودم گفتم که من هم این را تجربه کنم. از همان روز شروع به پرداخت اعانه کردم و خداوند متعال چنان مقدر فرمود که یک تاجر ترک که در تجارت الماس فعالیت داشت مرا در شرکت خود استخدام کرد و وضعیت من روز به روز بهتر شد. اکنون به فضل خداوند متعال خانه‌ای برای خودم ساختم و 1 موتورسیکلت نو هم خریدم. قبلا حتی پول تعمیر موتورسیکلت را نداشتم. این فقط مربوط به کشورهای فقیر نیست، بلکه درباره افرادی است که ایمان قوی دارند. در همه جا کسانی که ایمان محکمی دارند چنین صحنه‌هایی را می‌بینند. آنان که با نیت خالص می‌خواهند برای رضای خداوند متعال فداکاری کنند و این کار را انجام می‌دهند، شاهد چنین نتایجی هستند. خداوند متعال با نشان دادن این صحنه‌ها به آنها چه در کشورهای ثروتمند باشند یا در کشورهای فقیر وسایل تقویت دین آنها را فراهم می‌کند و ایمانشان را محکم می‌سازد. یکی از دبیران صندوق تحریک جدید آمریکا نوشته است که 1 خادم جماعت دالاس که در کاج تحصیل می‌کند از والدینش برای نهار پول دریافت می‌کند. او میگوید من فکر کردم این جوان با خود اندیشیده که خداوند متعال لطف بزرگی به من کرده است. هر روز میتوانم غذای بیرون بخورم. این مبلغ باید برای کاری دیگری استفاده شود. پس از تفکر به ذهنم رسید که به صندوق تحریک جدید بپیوندم. بنابراین او آن مبلغ را به صندوق تحریک جدید اهدا کرد و خودش با خوردن غلات ساده و مانند آن سیر شد. میگویند به فضل الهی چنین شد که نتایج امتحاناتم بسیار خوب شد و در زندگی نیز آرامش یافتم. از روزی که شروع به خوردن غذای کمتر کردم در وجودم احساس آرامش میکنم. ایشان میگویند که معتقدم خداوند متعال ایمان کسی را که بخواهد تقویت میکند و من فکر میکنم این بهترین تصمیم زندگیم بود که برای رضای خداوند متعال به فداکاری توجه کردم. سپس از بلژیک خانمی درباره فداکاری خود نوشته است. می نویسند من در جستجوی کار بودم و در چندین جا درخواست دادم. هر جا درخواستهایم رد می شد چون تجربه نداشتم. به من گفته می شد که تجربه نداری. می گویند سال مالی صندوق تحریک جدید در حال پایان بود. به ذهنم رسید که اگر چه وعده‌ام را ادا کردم اما اگر برای رضای خداوند فداکاری بیشتری انجام دهم
شاید خداوند متعال فضل کند و مرا از مشکلاتم نجات دهد. میگویند پس از آن مبلغ کمک مالیم را افزایش دادم و سپس مبلغ اضافی پرداخت کردم. هنوز چند روزی نگذشته بود که از 2 جا پیشنهاد کار دریافت کردم و در همان جایی که آرزوی قلبیم بود استخدام شدم. این محل کار تنها چند دقیقه با خانه‌ام فاصله داشت. میگویند این برای من نشانه ای از قدرت الهی بود. این چنین وقایع بیشماری وجود دارد که خداوند متعال برای تقویت ایمان مردم نشان می‌دهد و پس از آن هنگامی که دیگران از آن آگاه می‌شوند روح فداکاری در آنان نیز پدید می‌آید. در جماعت برخی افراد نیز هستند که همانطور که خداوند متعال فرمان داده است در خفا فداکاری می‌کنند. آنها چنین هستند که پنهانی فداکاری می‌کنند و می‌گویند که کسی از آن آگاه نشود. حتی برخی به این صورت است که در یک مکان یک منشی مالی نوشته است و مربی آنجا گزارش داده که صندوق نامه‌های جماعت را که در مقابل مرکز تبلیغ جماعت قرار داشت باز کردم و در آن پاکتی یافتم که حاوی 1000 یورو بود و نوشته شده بود که این کمک مالی برای صندوق تحریک جدید است، اما هیچ نام و نشانی ذکر نشده بود. سپس دبیر مالی نیز نوشت که شخصی 1000 یورو فداکاری کرد و نوشت که نام مرا فاش نکنید، فقط شما می‌دانید که من آن را دادم و این کافی است، اما نباید هیچ جا اعلام شود که من این فداکاری را انجام دادم. پس خداوند متعال چنین افرادی را نیز به جماعت عطا فرموده است که نه تنها فداکاری می‌کنند بلکه در این راه پیشرفت می‌کنند. برخی افراد در آلمان 50,000 یورو فداکاری کردند و هرگز آن را آشکار نکردند و همواره تلاش می‌کنند که نامشان فاش نشود. چنین افرادی در آفریقا، اروپا و آمریکا نیز وجود دارند. این لطف و فضل خداوند متعال است که در این دنیای مادی همانطور که گفتم در حالی که همه جا مردم به دنبال برآورده کردن خواسته های شخصی خود هستند، خداوند متعال به جماعت افرادی عطا فرموده است که با رقابت با یکدیگر مشتاق فداکاری کردن هستند. همانطور که حضرت مسیح موعود رضی الله عنه هنگامی که صندوق تحریک جدید را آغاز کردند فرمودند که زندگی ساده را اختیار کنید، چنان که من بیان کردم. نمونه های بسیاری وجود دارند که حتی امروز در این زمانه که دنیا به سمت هیاهو، زرق و برق و خودنمایی متمایل است و مردم خواهان آن هستند که خود را نشان دهند و شناخته شوند، افرادی هستند که با زندگی ساده و در سکوت فداکاری می کنند که برخی نمونه های آن را من ارائه کرده ام. نمونه های بیشماری از این دست در برابر ما قرار دارند. همانطور که می دانیم امروز روز اعلام سال جدید صندوق تحریک جدید است. من امروز این اعلام را خواهم کرد. معمولا این اعلام در اولین هفته انجام می شود، اما چون اول ماه جمعه بود من آن را امروز در دومین جمعه انجام می دهم. من همچنین از فداکاری کنندگان یاد کردم. این فضل بزرگ خداوند متعال است که امروز در سطح جهانی تنها جماعت احمدیه است که افرادش مصداق حقیقی ينفقون اموالهم باللیل و النهار، یعنی آنان که اموال خود را شب و روز انفاق می کنند هستند. آنان به طور عملی شب و روز در حال فداکاری کردن هستند و همانطور که گفتم این سلسله فداکاری 24 ساعته ادامه دارد. جماعت احمدیه در هر گوشه‌ای از جهان گسترش یافته است. امروز جماعت احمدیه در 220 کشور برقرار است و در هر جا نمونه های فداکاری کنندگان را می بینیم. در این لحظه که من در حال ایراد خطبه هستم در برخی نقاط شب است و در برخی دیگر روز، اما همه در حال شنیدن این خطبه هستند و جماعت احمدیه تصویری از یک امت واحد را ارائه می دهد. پس این چیزی است که جماعت احمدیه را از دیگران متمایز می کند. همین فداکاری است، همین اشتیاق برای کسب رضایت خداوند متعال است که باعث پیشرفت جماعت می شود. و تا زمانی که این وضعیت در میان افراد جماعت باقی بماند، انشاءالله خداوند متعال همچنان جماعت را از فضلهای خود بهره‌مند خواهد ساخت. اکثر نمونه هایی که من ارائه کردم یا از تازه احمدی ها هستند یا از جوانان. خداوند متعال این روح را امروز نیز همچنان در مردم ایجاد می کند. همیشه باید به یاد داشته باشیم که این دوران حضرت مسیح موعود علیه السلام است. این زمان انتشار هدایت است، زمان تکمیل اشاعت هدایت است، زمان گسترش تعالیم اسلام در جهان است.
به همین دلیل است که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ما را درباره آمدن مسیح محمدی آگاه ساخته بودند. پس تعالیم حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را که هدایتی است ایشان آوردند و خداوند متعال آن را به دست ایشان تکمیل نمود و برای تکمیل انتشار آن در این زمان جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام را تأسیس کرد. پس اگر ما این کار را برای کسب رضای خداوند متعال ادامه دهیم، خداوند متعال خود نیازهای ما را برآورده خواهد ساخت. ما بدون هیچ ترس و اندوه زندگی خواهیم کرد. خداوند متعال ما را از هر ترسی نجات خواهد داد. ما را از هر غمی رها خواهد ساخت. مشکلات ما را برطرف خواهد کرد و نیازهای ما را برآورده خواهد ساخت. این همان چیزی است که هر احمدی باید برای دستیابی به آن تلاش کند، یعنی باید رضایت خداوند متعال را جلب کنیم. همانطور که مثالهایی آورده شده، احمدی هایی که این موضوع را درک می کنند خداوند متعال بر آنان باران فضل و رحمت خود را نازل کرده است. کسانی که این فداکاری ها را انجام می دهند از برکات فعالیت های تبلیغ اسلام بهره مند می شوند. هر جا که بیعت انجام می شود یا برای کتاب های جماعت، تبلیغ جماعت و جامعه ها هزینه می شود، تمام این مخارج کسانی را که آن می دهند نیز در این ثواب شریک می کند و خداوند متعال به آنان فیض می رساند. اکنون من برخی از آمار صندوق تحریک جدید را نیز ارائه می کنم، همانطور که هر سال ارائه می شود، که از آن وضعیت روشن می شود و در پایان برگرفته ای از فرمایشات حضرت مسیح موعود علیه السلام را تقدیم خواهم کرد. به فضل خداوند متعال 90مین سال صندوق تحریک جدید به پایان رسیده و ما وارد 91مین سال شده ایم. در مورد سالهای صندوق تحریک جدید باید این توضیح داده شود که سال جاری سال 81 دفتر اول، سال 81 دفتر دوم، سال 60 دفتر سوم، سال 40 دفتر چهارم و سال 21 دفتر پنجم است. هر 19 سال یک بار دفتر جدید افتتاح می شد و دفتر ششم 2 سال پیش در سال گذشته افتتاح شد. اکنون مخلصین جدیدی که در اعانه صندوق تحریک جدید شرکت می کنند در دفتر ششم محسوب خواهند شد، همانطور که در سال گذشته نیز چنین بود. به فضل خداوند متعال جماعت توفیق یافت تا مبلغ 17.98 میلیون پوند فداکاری مالی در صندوق تحریک جدید تقدیم کند. این مبلغ 779,000 پوند بیشتر از سال گذشته است. جماعت آلمان امسال رتبه اول را کسب کرده. امیر جماعت آلمان نگران بودند که افزایش اعانه در صندوق تحریک جدید ممکن است باعث کاهش در سایر اعانه ها شود. ایشان باید به خداوند متعال توکل کنند. به فضل خداوند متعال فداکاری در صندوق تحریک جدید باعث برکت در سایر اعانه ها خواهد شد ان شاء الله. خداوند متعال اخلاص و وفای جماعت آلمان را همچنان افزایش دهد. علیرغم نوسانات ارضی، جماعت‌ها در مجموع پیشرفت چشمگیری در فداکاری‌های مالی نشان دادند. کانادا و آمریکا نیز طبق آیه فاستبقوا الخیرات با یکدیگر رقابت می‌کنند. سال گذشته کانادا با جمع‌آوری اعانه قابل توجهی رتبه سوم را کسب کرد. این بار آمریکا رتبه دوم و کانادا رتبه سوم را به دست آورده است. رتبه دوم متعلق به بریتانیا است، هرچند تفاوت بین این دو کشور اندک است. کانادایی ها اندکی تلاش بیشتر کنند می توانند دوباره به رتبه بالاتر برسند. به هر حال وضعیت کلی به این شرح است: آلمان در رتبه اول، بریتانیا در رتبه دوم، آمریکا در رتبه سوم، کانادا در رتبه چهارم، سپس جماعت خاورمیانه در رتبه پنجم، هند در رتبه ششم، استرالیا در رتبه هفتم، اندونزی در رتبه هشتم، سپس یک جماعت دیگر از خاورمیانه و غانا در رتبه دهم قرار دارد. از نظر ارزش پولی و میزان فداکاری مالی نسبت به درآمد سرانه نیز به فضل خداوند متعال افزایش چشمگیری مشاهده می شود. از لحاظ پرداخت سرانه آمریکا در رتبه اول، سوئیس در رتبه دوم، بریتانیا در رتبه سوم، کانادا در رتبه چهارم و استرالیا در رتبه پنجم قرار دارند. برخی جماعت‌های دیگر هستند که از نظر عملکرد قابل ذکر می باشند، از جمله بنگلادش، نیجریه، هلند، اتریش، فرانسه، سوئیس و ایرلند و جماعت‌های خاورمیانه. بنگلادش با وجود شرایط کنونی که هم از نظر ملی و هم از نظر جماعتی و سیاسی بسیار نامساعد است،
همچنان پیش رفت. حتی برخی احمدی ها بدون دلیل مجددا در پرونده های دستگیر می شوند با این ادعا که از دولت قبلی حمایت می کردند، در حالی که چنین چیزی صحت ندارد. مخالفان خانه های احمدی ها را نیز به آتش کشیدند و خانه های برخی افراد در این سال 2 بار سوزانده شده است. آنان مورد ضرب و شتم نیز قرار گرفتند، اما ایمان این افراد بیشتر افزایش یافته است. خداوند متعال شرایط آنان را بهبود بخشد و اخلاص و ایمان آنان را نیز پیوسته افزایش دهد. برای بنگلادش نیز دعا کنید. در میان کشورهای آفریقایی از نظر میزان گردآوری آن، غانا در رتبه اول قرار دارد، سپس موریس، بورکینافاسو، نیجریه، تانزانیا، بنین، گامبیا، لیبریا، سیرالئون و اوگاندا. این 10 جماعت هستند. تعداد کل اعضای جدید 1,681,000 نفر است و هنوز بسیاری از گزارش‌ها دریافت نشده است. گزارش‌های برخی مناطق بورکینافاسو به دلیل شرایط نامساعد و عدم امکان ارتباط هنوز نرسیده است. با این حال در مجموع تعداد افرادی که فداکاری کردند نسبت به سال گذشته 50,000 نفر افزایش یافته است. کشورهایی که در این افزایش قابل ذکر هستند عبارتند از نیجریه، کنگو برزاویل، نیجر، گامبیا، کنگو، کینشاسا، کامرون، گینه کناکری، گینه بیساو، اوگاندا و سیرالئون. 10 جماعت اول آلمان عبارتند از پیمبرگ، اوسنابروک، رودرمارک، رودگاو، واینگارتن. امارت‌هایی که نویس و مهدی آباد، فولرسهایم، کلن، نیدا، گروس، دیستنباخ در رتبه اول، سپس فرانکفورت هستند. در آنها هامبورگ، ویزلهایم، والدورف، ریدشتات، مورفلدن، ویسبادن، گراو، مانهایم، دارمشتات. 5 منطقه اول بریتانیا عبارتند از اسلام آباد در رتبه اول، سپس بیت الفتوح، مسجد فضل، میدلندز و بیت الاحسان. در رتبه دوم اسلام آباد در فارنهام. 10 جماعت بزرگ عبارتند از وستر پارک، برادفورد شمالی، یوول، آش، جیرینگهام، والسال. رتبه سوم سافس چیم و آلدرشات جنوبی. در رتبه اول سپس ویرجینیای شمالی از نظر مجموع جمع‌آوری آنه. جماعت‌های آمریکا عبارتند از موریلند، ساوث ویرجینیا و دیترویت، شیکاگو، سیاتل، لس آنجلس، نورث جرسی، سپس هیوستون، اوشکاش، سیلیکون ولی، دالاس، سنترال جرسی، پیس ویلیج در رتبه اول، سپس کلگری. جماعت‌های کانادا از نظر جمع‌آوری آنه عبارتند از وان، جماعت‌های تورنتو غربی، برامپتون شرقی، تورنتو، برامپتون غربی، ونکور. قابل ذکر که قبلا امارت بودند و اکنون جماعت هستند عبارتند از همیلتون مانتن در رتبه اول، سپس همیلتون غربی، حدیقه احمد، همیلتون، برادفورد شرقی، اوتا غربی، اوتاوا شرقی، مونترال غربی، رجاینا، مونترال شرقی، مارکهام، لوید مینستر، سادبری. در پاکستان از نظر جمع‌آوری عمومی آنه لاهور در رتبه اول، سپس ربوه و کراچی قرار دارند. با وجود شرایط بسیار نامساعد در اینجا شاهد پیشرفت در فداکاری مالی هستیم. جماعت‌ها همچنان در حال فداکاری هستند. با وجود اینکه مخالفت به اوج خود رسیده است، کسب و کارها و مشاغل مردم تحت تاثیر قرار گرفتند. اما استحکام ایمان و بگونه‌ای است که برغم آنان در فداکاری مالی پیشرفت می‌کنند. بسیاری از افرادی که درآمد خوبی داشتند مهاجرت کرده و به خارج رفتند، اما با این حال فداکاری‌های بزرگی انجام دادند. خداوند متعال اعضای جماعت را در آنجا نیز از شر مخالفان حفظ کند و در حمایت خود نگه دارد. در میان جماعت‌های شهری پاکستان در سطح منطقه‌ای، مناطقی که فداکاری ممتاز می‌کنند عبارتند از فیصل آباد، گجرات، گوجرانواله، سرگوتها، عمرکوت، حیدرآباد، سیالکوت، حافظ آباد، کوتلی آزاد، کشمیر و خوشاب.
جماعت‌های شهری پاکستان که از نظر جمع‌آوری و پرداخت فداکاری مالی بیشتر انجام می‌دهند عبارتند از دارالذکر لاهور، علامه اقبال تعاون لاهور، بیت الفضل فیصل آباد، عزیز آباد کراچی، مغلپور لاهور، گجرانواله شهر، کویت، لودهران، رحیم یار خان، کریم نگر فیصل آباد. جماعت‌های کوچک عبارتند از خوکهر غربی، گوت شریف آباد، چونده، سانکهر، کهاریان، بدین، پندی بهاگو، دارالفضل کنری، خیرپور و چوکوال. 10 ایالت بزرگ هند عبارتند از کرالا در رتبه اول، سپس تامیل نادو، تلنگانا، اورسیا، کارانتاکا، جامو و کشمیر، پنجاب، بنگال، مهاراشترا، دهلی. و 10 جماعت عبارتند از حیدرآباد در رتبه اول، سپس قادیان، کالیکوت، کویمباتور، منجری، مالاپالام، بنگلور، کلکته، کیرنگ، کیرولای. جماعت‌های استرالیا عبارتند از ملبورن لانگوارن، مارسدن، ملبورن بریک، پرت، پنریت، آدلاید غربی، ملبورن کلایت، ملبورن شرقی و کامبول تاوان کمبرا. خداوند متعال فداکاری های آنان را قبول فرماید. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند تنها این جماعت نیست که جمع‌آوری آنه را آغاز کرده است، یعنی فقط من آغازگر جمع‌آوری آنه نبودم، بلکه در زمان پیامبران نیز هنگام نیازهای مالی اعانه جمع‌آوری می شد. زمانی بود که به محض اشاره‌ای به آنه تمام اموال خانه را پیش می آوردند. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که باید به اندازه توان خود فداکاری کنید و قصد ایشان این بود که ببینند هر کس چه مقدار می آورد. ابوبکر رضی الله عنه تمام مال خود را آورد و پیشکش نمود و حضرت عمر رضی الله عنه تنها نیمی از مال خود را تقدیم کرد. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که همین تفاوت در درجات شماست. آن حضرت می‌فرمایند که به صحابه کرام از پیش آموخته شده بود که لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. در این آیه تأکید و اشاره‌ای به دادن صدقه و خرج کردن مال است. این پیمانی است با خداوند متعال که باید به آن وفادار بود. عمل خلاف آن خیانت محسوب می شود. سپس در جای دیگر فرمودند از یک فرد به تنهایی کاری ساخته نیست، در کمک جمعی برکت نهاده می شود. حتی امپراتوری های بزرگ نیز در نهایت با کمک های مالی اداره می شوند. تنها تفاوت این است که حکومت های دنیوی با اعمال زور و وضع مالیات و غیر آن را جمع می کنند، در حالی که ما آن را به اختیار و اراده افراد واگذار می کنیم. دادن صدقه موجب پیشرفت در ایمان می شود و این کاری است از روی محبت و اخلاص. سپس در جای دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام با دادن بشارتی به جماعت فرمودند شما را بشارت باد که میدان تقرب به خداوند خالی است. هر قومی به دنیا دلبسته است و به آنچه موجب رضایت خداست توجهی ندارد. برای کسانی که با تمام وجود می‌خواهند از این دروازه وارد شوند فرصتی است تا استعدادهای خود را نشان دهند و پاداش ویژه‌ای از خداوند متعال دریافت کنند. گمان نکنید که خداوند شما را ضایع خواهد کرد. شما بذری هستید از دست خداوند که در زمین کاشته شده است. خداوند متعال می‌فرماید که آن بذر رشد خواهد کرد و شکوفا خواهد شد و از هر سو شاخه‌هایش خواهند رویید و به درختی تنومند تبدیل خواهد شد. پس خوشا به حال کسی که به کلام خدا ایمان آورد و از آزمایش هایی که در میان راه پیش می آیند نه هراسد. به فضل خداوند متعال مردم این پیام را درک کردند و به فداکاری ادامه می دهند
و از فضل او بهره‌مند میشوند. خداوند متعال چنان کند که ما مطابق خواسته های حضرت مسیح موعود علیه السلام در فداکاری ها پیشرفت کنیم، هم در فداکاری های مالی و هم در بهبود مداوم وضعیت روحانی خود. باشد که ارتباط خود را با خداوند متعال تقویت کنیم و نه تنها در فداکاری های مالی بلکه در هر شرایطی نمونه عملی خود را که نمونه یک مسلمان واقعی است ارائه دهیم و هنگامی که این اتفاق بیفتد انشاءالله ما شاهد پیشرفت های جماعت خواهیم بود و موفقیت های بیشتری نسبت به گذشته خواهیم دید انشاءالله. به فضل خداوند متعال فیوزات الهی را همچنان مشاهده خواهیم کرد و شاهد شکست و ناکامی دشمن خواهیم بود. خداوند متعال آن روز را نیز بیاورد که ما شاهد چنین روزی باشیم. خداوند متعال به تمام کسانی که فداکاری های مالی کردند پاداش دهد، در اموال و جانهایشان برکت عطا کند و در آینده همواره زندگی خود را به بهترین شکل بگذرانند. باشد که از فرزندان و نسل‌های خود روشنی چشم بیابند و خود نیز در نزدیکی به خداوند متعال پیشرفت کنند. خداوند کند که چنین شود. پس از نماز 2 نماز میت خواهم خواند. یکی نماز میت حاضر است که متعلق به خانم امینه چکمک ساهی است که همسر مرحوم مبارک ساهی بودند. ایشان ترک نژاد بودند و چند روز پیش در سن 75 سالگی فوت کردند. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خداوند متعال موسی بودند. اصالتاً از استانبول ترکیه بودند. از طریق جناب جلال شمس هنگامی که ایشان در آنجا تحصیل می کردند به احمدیه گرویدند و به صداقت حضرت مسیح موعود علیه السلام ایمان کامل داشتند و به همین دلیل حقانیت احمدیه را قبول کردند. بانوی بسیار نیکوکاری بودند. خودشان در شرح حال خود نوشتند که من اولین بانوی احمدی در استانبول بودم. با حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله نامه‌نگاری را آغاز کردند و در ایمان و وفاداری بسیار پیشرفت کردند. هنگامی که شبکه تلویزیونی MTA شروع به پخش شد، ایشان فرصت یافتند تا مادر گرامی خود را از گرویدن خیش به احمدیه آگاه سازند و ایشان را نیز به احمدیه دعوت کردند. مادرشان نیز به جماعت احمدیه ملحق شدند. سپس خواهر محترمشان خانم سما همسر جناب مامت تاندریس اوندر را نیز دعوت کردند و ایشان هم بیعت نمودند و به فضل خداوند متعال احمدیه در این خانواده گسترش یافت. خانم مرحوم در سال 1990 وصیت کردند و بدین ترتیب اولین بانوی ترک شدند که به نظام وصیت پیوستند. بعداً هنگامی که حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله ایشان را به عنوان صدر لجنه ترکیه منصوب فرمودند، افتخار اولین صدر لجنه ترکیه بودن نیز نصیب ایشان شد. هنگام تماشای MTA ایشان مشتاق ترجمه آن بودند و این خواسته را ابراز کردند. در سال 1995 حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله ایشان را به انگلستان دعوت کردند و این وظیفه به ایشان محول شد. سپس ایشان ترجمه به زبان ترکی را آغاز کردند. در سال 1996 ایشان زندگی خود را وقف کردند و بدین ترتیب اولین بانوی ترک شدند که زندگی خود را برای اسلام و احمدیه وقف کردند. نوشته ای از ایشان به دست آمده که در آن می نویسند: من عهد کردم که تا آخرین نفس برای اسلام احمدیه کار خواهم کرد. ایشان به فضل خداوند متعال این عهد را به بهترین شکل به جا آوردند و تا روز وفات در خدمت جماعت مشغول بودند.
حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله پس از وفات همسر اول یکی از اعضای حراست ویژه جناب مبارک ساهی، خانم امینه را به عقد ازدواج ایشان درآوردند. خانم امینه این پیوند را نیز به بهترین شکل حفظ کرد و از فرزندان ایشان نیز مراقبت نمود. ایشان قرآن کریم را به زبان ترکی ترجمه کردند و علاوه بر آن به ترجمه کتب دیگر و خطبه‌های خلفا نیز مشغول بودند. برادر همسرشان جناب محمد اندر در ذکر خوبی‌های ایشان میگوید که ایشان بانوی بسیار سخاوتمند بودند و علم، خوشخلقی و روحانیت ایشان به طور خاص قابل ذکر است. در خدمت به اسلام احمدیه بسیار پیشرو بودند و هر مقدار پول که در جیب داشتند در راه جماعت خرج می کردند. در استانبول در حالی که با مادرشان زندگی می کردند، خانه خود را برای برنامه‌های جماعت در اختیار نظام جماعت قرار دادند. پس از وفات مادرشان این خانه به عنوان مسجد مورد استفاده قرار گرفت و ایشان آن را به جماعت اهدا کردند. به طور منظم نماز تهجد می‌خواندند و تا نماز فجر به تلاوت قرآن کریم مشغول می‌شدند. با وجود مشکلات سلامتی تا آخرین لحظه به وقف خود وفادار ماندند و همیشه می‌گفتند ما امام مهدی علیه السلام را خیلی دیر شناخته و پذیرفته ایم. بنابراین وقتی برای هدر دادن نداریم و باید بسیار تلاش کنیم. همواره رابطه‌ای وفادارانه با خلافت داشتند و می‌گفتند که نیازی نیست با مشکلات شخصی خود خلیفه وقت را نگران کنیم، بلکه باید خودمان برای آنها راه حل پیدا کنیم. خداوند متعال با ایشان به مغفرت و رحمت رفتار فرماید و درجات ایشان را بلند گرداند. نماز میت دوم مربوط به جناب محمود احمد ایاز از نروژ است که برادر بزرگ جناب خواجه مسعود ناظر اشاعت ربوه بودند. ایشان اخیراً وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم موسی بودند و از بازماندگان ایشان یک همسر و یک پسر هستند. در زمانهای مختلف توفیق خدمت به جماعت را داشتند. مدت طولانی به عنوان دبیر امور خارجه نروژ خدمت کردند. در مقاطع مختلف به عنوان قائم مقام امیر نروژ نیز توفیق خدمت داشتند. مدتی در ربوه به عنوان وقف خدمت کردند. سپس حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله با توجه به شرایط نروژ ایشان را به آنجا بازگرداندند تا در آنجا فعالیت کنند. ایشان بر ادبیات جماعت تسلط داشتند. در سالهای اولیه دانشگاه علاوه بر کتابهای دیگر دور تفسیر کبیر را به طور کامل مطالعه کرده بودند، یعنی در جوانی آن را خوانده بودند. ایشان به طور منظم کتابهای دینی و روزنامه‌ها و مجلات جماعت را مطالعه می کردند. عقیده و محبت به خلافت در روح ایشان ریشه دوانده بود. انسانی بسیار ساده طبع، نرم دل و با وفا بودند. همیشه اطمینان حاصل می کردند که اعانه ها را به موقع و با نرخ مناسب پرداخت کنند. در دوران دانشجویی افتخار پیوستن به نظام وصیت را یافتند. پایبند به روزه و نماز بودند و نوافل را به جا می آوردند. حقوق الله و حقوق العباد را ادا می کردند. طبعی فروتن و متواضع داشتند. وقار و متانت از ویژگی‌های برجسته ایشان بود. ظاهر و باطنشان پاک و صاف بود. خداوند متعال
با ایشان به مغفرت و رحمت رفتار فرماید. نماز میت ایشان نیز همراه با نماز میت حاضر برگزار خواهد شد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.